در طول انقلاب حوادث گوناگون، لحظه های حساس و خطیر، حضور دانشجویان مؤمن، متعهد، عدالتخواه در همه این سالهای انقلاب، حضور دانشجویان در این صحنه‌ها حضور فعال و مؤثری بوده. دانشجوها گفتمان ساز بودند، فضای فکری ساختند، گفتمان‌های سیاسی و انقلابی رو در جامعه حاکم کردند. در موارد زیادی این وجود داشته که اینه دانشجو تصمیم سازه، دانشجو گفتمان سازه. تلاش جدی و همه جانبه برای غلبه دادن گفتمان انقلاب در دانشگاه. نگید تو دانشگاه دیگه نمیشه کاری کرد. شنفتم اینو که بعضیا میگن آقا دیگه تو دانشگاه نمیشه کار. نه آقا، تو دانشگاه خیلی میشه کار کرد. اتفاقا تو دانشگاه باید کار کرد. کی باید تو دانشگاه کار بکنه؟ شما تشکل‌ها شما هستید که در دانشگاه باید کار بکنید. ممکنه کسی بگه خب آقا ما این آرمان‌ها رو دنبال میکنیم. چجوری دنبال بکنیم که در کشور ما اثری نداریم؟ در دفاع از نظام اسلامی هیچ تقیه نکنید، صریح باشید. نظام اسلامی مایه افتخاره. شما وقتی که یک آرمانی رو دنبال میکنید، میگید، تکرار میکنید و جد پای او میایستید، این یک گفتمان در جامعه ایجاد میکنه. این موجب تصمیم سازی میشه. وقتی یک چیزی به صورت یک گفتمان عمومی در آمد، خواست عمومی شد، طبعا تحقق پیدا میکنه. یعنی مسئولین هم در همون جهت حرکت میکنه.